یعنی اینقدر ازم متنفری؟ کم مونده بود پسرم بمیره. اگه آیاز نبود و فقط من تو آتیش سوزی بودم اون موقع خوب میشد؟ چرا نگو. عصبانی بودم ولی نمیخواستم اینطوری شه. من که هیولا نیستم. فکر اینجاشو نمی کردم. لطفاً به آیز نگو کار من بود، وگرنه اصلا نمیبخشدم. لطفاً. نمیگم، نگران نباش.